رخصت الله. خب بعد یه دست رو میزنی بغل ما، دست چپ. دست بعد پای چپ رو میزنی پای چپ. بعد پای راست. پای راست. بعد دست راست رو میزنی، کوسه میزنی. بچه های پیتله، ورزشکاران پیتله‌ای سلامت باشید. روز جمعه است، ساعت 11 است. زورخانه چیزر، آقای گلی شنا برو. رخصت باشه. باشه. میشه به من ضرب زدن و خوندن یاد بدی؟ چجوریه؟ این علی دایما بینا شد. انجام علی لسان ما گویا شد. طولانی شد. من یادم. پس اولش رو بگم از عین علی دو چشم ما بینا شد. آها دو عین ما بینا شد. عین تو عربی میشه همون چشم تو فارسی. پس از عین علی دو عین ما بینا شد. آها اینطوری هم بزنه. میکروفونم کار کنم. از عین علی دو عین ما بینا شد. خوب نبود، درست میفهمم. پس یه کاری کنیم مرشد، من نزنم، شما بخون و بزن، من یاد بگیرم. موافقی؟ بسم الله مرشد، بسم الله. این قسمت بعد از که پای تنیس زده شد، عزیزان ما شروع میکنن به چرخاندن و از مختلفین که شروع میشه، چرخ شروع میشه و به سادات خط میشه که در گوه رودخونه سادات احترامش از ویژه خاصی برخوردار است. یعنی کسی که سادات باشه اگه تو گوز باشه اول باید بچه یا آخر است. رخصت از الله. خب در این قسمت سادات میشه که از پاسدرا خواهش میکنیم که فرمانی برای چرخ. خداحافظ. فیتیله جمعه تعطیله، اما تنبلی‌ها تعطیله. آدم باید زرنگ باشه، کوشا باشه، فعالیت کنه، تو جشنواره شرکت کنه و ببینیم که سجاد عزیز یا همون آقای سایت برامون چه خبری داره. آقا سجاد سلام. خب من یه نکته رو بگم. سلام اما مهداد، این کلیپی که الان دیدین از زورخانه همین آقا اونجا بوده. بله این کلیپ با موبایل تهیه شده بود و همین دوربینای معمولی اگه صداش یه خورده مشکل داشت یا کیفیت تصاویر گاهن متفاوت میشد، به همین دلیل بود که بچهای سایت محمد سالار و پیمان عزیز رفته بودن از حرکت زورخانه آقای عموگلی یک گزارش گرفته بودن با موبایل و تبلت. دقت کنید، از این ویدیوها بگیرید و برای فیتل کلاب ارسال کنید. چند تا جشنواره دیگه مونده، اینها رو حتما در fitleklub.ir ببینید. اونایی که تو شرکت نکردین و باز هنوز بسته نشده حتما شرکت کنید و به زودی منتظر باشید تا اختتامیه چند تا از جشنواره ها رو هفته آینده داشته باشیم. خیلی متشکرم، ممنونم سجاد جان. خوشحال شدم بازم یه شما سر بزن. اما